آقا سلام علیکم، خسته نباشید. اسم من میکائیل، یک کارگر ساده از مشهدم، یعنی ساکن مشهد الان هستم ولی اصالتا شهرستانی هم. از همینجا سلام عرض میکنم به همه فارسی زبانای عزیز و فارسی زبانایی که تو کشور ایران هستن. همه عزیزان ایرانی که در سراسر دنیا هستن رو سلام عرض میکنم بهشون. امیدوارم که همیشه سلامت باشن و همیشه خوشحال و شاد کنار خانواده هاش. اینو بگم دوستان که من تازه به یوتیوب پیوستم و مشکلی که الان دارم اینه که فقط نمیدونم چجوری میشه از یوتیوب پول در آورد. اگر کسی فارسی زبانی تو این کاره، دوستی عزیزی در این مورد چیزی میدونه، لطفاً به من بگه من چجوری این درآمدها رو از یوتیوب بگیرم. واقعا زندگیم سخته، مادر مریض دارم، خانواده مریض دارم، زنم مریضه، مشکلات زیاد دارم. از همه شما ممنونم. هر کسی به من کمک کنه خواهر برادریشو نسبت به من ثابت کرد. قربان شما، خدا یارت.